إن في الجنة بابا يقال له الريان يدخل منه الصائمون يوم القيامة لا يدخل منه أحد غيرهم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز. براتون آرزوی قبولی طاعت دارم. تا الان امیدوارم که عباداتتون مورد قبول و رضایت خداوند بوده باشد و رمضان را به روحیه و معنویات بسیار عالی شروع کرده باشید و در این لحظات معنویاتتون رو به عالی و عالی تر شده باشه و خداوند به شما برکت بدهد که لحظه لحظه این ماه رو که پر از فیض و برکت و رحمت است رو غنیمت بشمارید و لحظه ای رو از دست ندهید. دروازه از دروازهای بهشت هست روزه و در این باب احادیث زیادی وجود داره و خداوند این ماه رو وسیله‌ای برای دخول به بهشت قرار داده و بلکه دروازه خاصی از دروازه های ورود بهشت همین هست. اونایی که مشتاق دیدار خداوند هستند خود رو مهیا کنند و آماده شوند که از اینجا می شود وارد بهشت شد، از ماه مبارک رمضان و روزه رمضان میشه وارد بهشت شد. من داشتم حدیثی رو از پیامبر اکرم علیه السلام برای شما میخوندم. هفته گذشتم در این باب صحبت‌هایی کردیم. این حدیث از جابر هست و این گونه روایت میکند که میفرماید یک مردی از پیامبر اکرم علیه السلام پرسید. کسی از پیامبر سوال کرد، گفت که ارایت اذا صلیت المکتوبه وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا أأدخل الجنة. یه مردی گفت که یا رسول الله، اگه من نمازهای فرض رو خوندم، روزه رمضان رو گرفتم، حلال رو حلال دونستم، حرام رو هم حرام، یعنی حدود حلال و حرام رو رعایت کردم و چیز اضافی انجام ندادم. ببینید میخواد اضافه انجام نده، میخواد سنت ها رو نخونه. میگه اگه اینها رو به درستی انجام دادم، نمازمو بخونم، روزمو بگیرم و حلال و حرام رو رعایت کنم، حلال استفاده کنم و مرتکب حرام نشم و چیز اضافی انجام ندم. به این معنی نیست که حج نره یا زکات نده یا اینا. منظور اینه که خب وقتی میفرماید حلال و حرام، ترک زکات حرامه، ولی در اینجا مقصود اینه که فرضها رو انجام بده و اما سنت ها و اضافی ها رو انجام نده. سوال کرد آیا اگه من همینو انجام بدم و اضافه انجام ندم وارد بهشت میشم؟ پیامبر علیه السلام فرمودند قال والله. بعد پیامبر اکرم علیه السلام فرمود نعم، بله وارد بهشت میشی. اون مردم گفت که والله لا ازید علی ذلک شیئا، قسم خورد، گفت خدا چیزی اضافه انجام نمیدم. ببینید این شوقی که این شخص داره برای دخول بهشت، راهی رو کوتاه میخواد برسه، میخواد به رضایت خدا برسه و این مهمه، این خیلی مهمه انسان شوق چنانی داشته باشد که به دنبال این باشد. مهمترین چیز این هست که رضایت خدا رو به دست بیاره. ورود بهشت تنها داشتن نعمتهای مادی ملموس فیزیکی نیست، بلکه رمز مهمی از شوق دیدار خداوند، از لذت دیدار خداوند، از رضایت و خوشنودی خداونده و همچنین دیدار پیامبران، دیدار شهدا، دیدار صالحین، دیدار انسانهای خوب و متنعم بودن به بهترین نعمتهایی که انسان به چشم ندیده. و اگه انسانی زندگیش با روزه تموم بشه، اون دیگه خیلی خیلی درجه عالیه. ببینید کسی روزه هست با زبان روزه از دنیا بره، یا روزش رو گرفته بعد از افطار از دنیا بره، و کسی که عمرش انتها پیدا بکنه با روزه، اون کس مستقیما وارد بهشت خواهد شد. حدیثی از حذیفه است که فرمود از پیامبر اکرم علیه السلام رو سوال شده است، میگه اسندت النبی صلی الله علیه و سلم الی صدری. حذیفه میگه من پیامبر رو، من نشستم و پیامبر رو به سینه خودم تکیه دادم.
در پشت پیامبر قرار گرفتن، پیامبر نشسته، ایشون میاد پشتش و پیامبر خودش پیامبر رو به سینه خودش میچسبونه. میگه من قال لا اله، فقال، پیامبر فرمود من قال لا اله الا الله ابتغى به وجه الله ختم له بها دخل الجنه. هر کسی که بگه لا اله الا الله و عمرش با گفتن لا اله الا الله تموم بشه داخل بهشت میره. و من صام یوما ابتغاء وجه الله، اگه کسی یک روزه بگیره و هدفش رضایت خداوند باشد، از این روزه ابتغاء وجه الله باشه، یعنی هدفش رضایت خداوند باشد، ختم له به دخل جنه. اگر عمرش با اون یک روز تموم بشه، یعنی خاتمه عمر اون با روزه باشه، خاتمه اعمال اون با روزه باشه، وارد بهشت میشه. و من تصدق بصدقه ابتغاء وجه الله ختم له بها دخل الجنه. اگه کسی یک روز صدقه بده در راه خداوند و اعمالش ختم بشه، یعنی مختوم بشه اعمال اون به این صدقه، پایان اعمالش صدقه باشه، داخل بهشت میشه. از خدا میخوام که نصیب ما کنه که یکی از این اعمال نیک رو نصیبمون کنه که با اون تموم بشه پرونده ما، مهر پایانی اعمال ما یا صدقه باشه یا روزه باشه یا هر کدوم از این اعمال نیکی که وجود داره. ولی الان در ماه مبارک رمضانیم، مهم هست که دعا کنیم خدایا اعمالمون رو با اعمال نیک مختوم کن. و این از دعای پیامبر بوده که همیشه دعا میکرده است که خدایا احسن عاقبتنا بالخیر یا اختم اعمالنا بالخیر. و حسن خاتمه و پایانی خاتمه انسان یکی از مقولات بسیار زیبا و یکی از مسائلی است که انسان مؤمن باید حتما از خداوند همیشه برای خودش و برای دیگران حسن خاتمه بخواد. و چه خاتمه‌ای بهتر از این که انسان عمرش رو، اعمالش رو، پرونده اعمالش، مهر پایانی اون روزه باشه، مهر پایانی اون صدقه باشه، مهر پایانی اون لا اله الا الله و کلمه توحید باشه. این یکی از مسائل مهم و اصلا دروازه ورود بهشت است. ببینید چقدر آسون هست که انسان چند ساعت رو از خوردن و آشامیدن و مقاربت جنسی و اینا دوری میکنی، چند ساعت رو از گناه و معصیت دوری میکنی و اما دروازه بهشت رو برای خودت باز کردی. مرگ در کمین همه ما هست. چه بسا امروز رو که به پایان رسوندیم نامهر پایانی عمر ما رو هم بزنند و تموم بشه عمر ما با یک روزه‌ای که از سر ایمان و اخلاص گرفتیم و این گونه وارد بهشت میشیم. پیامبر فرمود من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. این خیلی مهمه. ایمان و احتساب در هر عملی مهمه، در روزه هم مهمتر هست، ولی روزه اختصاص داره که اساساً در حدیث به اسم روزه دروازه‌ای وجود داره، یعنی حتما شماها میتونید از اون دروازه وارد بشید و روز قیامت ندا داده می شود که او کجایند کسانی که اهل روزه بوده اند، این الصائمون. اونها فرا خوانده می شوند که بیایید با اونایی که اهل روزه بودند قیام میکنن، بلند میشن و میفرمایند بهشون میگن که در این از دروازه ریان وارد بشید. پس کسی که اگر فوت کرد، عمرش به پایان رسید در حالی که روزه هست، من مات صائما دخل الجنه. خوشا به حال آنهایی که این فرصت نصیبشون میشه و این هدیه خداوندی بهشون داده میشه و این گونه خداوند به اونها لطف میکنه و این گونه روزشون پایان پیدا میکنه. و حتی کسی که بعد افطار روز رو روزه بوده، بعد افطار، بعد قیام، مهم اینه که اون روز رو روزه بوده، خاتمه اعمالش با روزه هست یا با قیام هست یا با نماز هست یا با افطار هست. و کان صائما دخل الجنه اذا ختم له بالصيام. این خودش یکی از نشانه‌های خیلی خوب هست. و در حدیث ام المؤمنین عایشه از پیامبر اکرم علیه السلام می‌فرمایند که انما الاعمال بالخواتیم. همانا بدونید اعمال انسان به پایان اوست. خاتمه عمل شما چیه؟ به خاتمه عمل توست که خوب هست یا بد.
یک کسی رو میبینی ابتدای کارش خوبه، ابتداش اهل روزه، از روزه میگیره، نماز میخونه، قیام، ولی قبل از مرگش میبینی ترک روزه کرده، قبل از مرگش ترک عبادت کرده، مرتکب حرام شده، قبل از مرگش یا در حالی میمیره که خیلی هستن متاسفانه امروز کسانی که میمیرن بر اثر مشروب خوری، میمیرن بر اثر مواد مخدر، میمیره بر اثر خیلی قضایای دیگری که این گونه نیست. پس از خداوند خاتمه نیک بخواهیم و همیشه برای خودمون و فرزندانمون و از کسان دیگری که وجود دارن برای همه اونها خاتمه نیک بخواهیم. بهشت، روزه راه ورود به بهشته، این رو باید به خوبی بدونیم. و در حدیث دیگری که باز روایت دیگری حدیث حذیفه هست همین رو اشاره می‌فرماید که پیامبر رو به سینه‌ام تکیه دادم و پیامبر فرمود هر کسی که این رو بگوید لا اله الا الله ختم له بها دخل الجنه. و این خیلی مهمه. ابن خزیمه می‌فرماید که این معنیش چی هست؟ یعنی خداوند بر خودش واجب کرده است، این به عنوان یک قانون قرار داده است، هر کسی که اعمالش با روز پایان پذیرت داخل بهشت می شود. و می فرماید ایجاب الله عز وجل الجنة للصائم یوما واحدا من صام رمضان یوما واحدا فی سبیل الله. یک روز بگیره در راه خدا ولی خاتمه اعمالش با این یک روزه باشه داخل بهشت میشه. خیلی مهمه این من صام یوما ابتغاء وجه الله. یوما یعنی یک روز. کسی که توبه کرده و میاد روزه میگیره، فرض کن شما تصور کنید یک انسانی طول عمرش اهل معصیت بوده اما توبه میکنه و میاد روزه میگیره، وارد رمضان میشه، یک روز روزه میگیره، بعد فوت میکنه، خداوند بهشت رو نصیبش میکنه. ببینید چه، البته خب خداوند آگاه بوده از دل این انسان، خداوند میدونه دل آدمیان چی درش هست، حتی اگه اهل معصیت باشه، به خاطر همین فرصت بهش میده و چنین فرصتی رو نصیبش میکنه که داخل بهشت بشه. نقل است قصه اون کسی که یک مشروب خواری که یکی از مشایخ ذکر میکنه که میگه من جوان بودم و میخواستم کسایی رو به مسجد دعوت کنم، رفتم دم مسجد سر خیابون، هر کسی از اونجا رد میشه میگفتم بیا داخل نماز مغرب رو با هم بخونیم. میگه هیچ کسی حرفمو قبول نکرد تا اینکه یکی رو پیدا کردم و این پیشنهاد رو بهش دادم، گفتم تشریف بیار با هم نماز مغرب رو اینجا بخونیم، خیلی اجر داره، خیلی ثواب داره و اونم قبول کرد. منم خلاصه خیلی خوشحال، سر از پا نمیشناختم و رفتم ایشون رو وارد مسجد کردم. همین که وارد مسجد شدیم، صف اولی که مردم نشسته بودن و بیشتر هم پیرمردا بودن، همه برگشتند و شروع کردن به داد و فریاد که چیه، چرا این رو آوردیم مسجد؟ من گفتم خب بنده خداست میخواد نماز بخونه. بود نه اون مسته، مگه تو بوی مشروب الکلی رو از اون به مشامت نمیرسه؟ من اون لحظه بود میگه متوجه شدم که این واقعا مسته و بوی الکل ازش میاد. من اینقدر خوشحال بودم از اینکه ایشون دعوت منو قبول کرده به نماز خوندن، دیگه متوجه این قضیه نبودم. ولی به هر حال هر کاری کردن، این آدمی که مست بود و وارد مسجد شده بود به هیچ وجه نرفت بیرون. گفت خونه خداست، خونه شما که نیست. هر کاری کردن نتونستن بیرونش کنن. ناچار گفتن که بیا تو صف اول بیست، یک صف بعد اون، یعنی خودش به تنهایی یه صف شده بود، مردم هم پشت سر بعدتر، تا اینکه بوی مشروب الکلی که داره، بویی که داره مردم رو اذیت نکنه، در کنارشون نباشه، جلوتر باشه. وقتی نماز خونده شد دیدن این مرد همین که به سجده که رسید دیگه سرش رو از سجده بلند نکرد و همونجا فوت کرد. ببین حسن خاتمه این هست. درسته که مشروب خوار بوده، خداوند آگاه بوده بر دل این آدم، به خاطر این هست که این توبه رو و این حسن خاتمه رو نصیبش کرده. و ما هم سعی کنیم که روزه را از دست ندیم. رمضان فرصت عظیمی است و دری از دروازه های بهشت هست. در اینجا خیلی مهم است. ابن خزیمه میفرماید اگه کسی همراه با روزش اعمال دیگری رو هم جمع کنه، ببینید شما یک روز رمضان روزه هستید، در اون روز صدقه بدید، در اون روز کسی فوت کرده به تشییع جنازش برید، در اون روز کسی مریض به عیادتش برید، در اون روز کسی غمگین، غم رو از دل او دور کنی.
ببینید اگر مجموعه از این اعمال در انسان جمع بشود، حتما اینها همه قوت بیشتری است به این که انسان وارد بهشت خواهد شد. با زبان و روزه تشییع جنازه کردی، صدقه دادی، کمک کردی دیگران را، غم و غصه دیگران را زدودی، گیر در کار دیگران را حل کردی، مشکلشون را حل کردی، شفاعت خیر و واسطه خیر شدی برای کاری. همه اینها کمک میکنه به این که خداوند همونطوری که پیامبر فرمود در حدیثی فرمود من اصبح منکم اليوم صائما. در جمع صحابه بود، گفت که کدوم یک از شما امروز روزه بودید؟ حضرت ابوبکر گفت که من یا رسول الله. بعد پیامبر فرمود من اطعم منکم اليوم، کدوم یک از شما امروز غذا به فقیر دادید؟ حضرت ابوبکر باز گفت که من یا رسول الله. فرمود پیامبر اکرم علیه السلام کدوم یک از شما امروز در تشییع جنازه شرکت کردید؟ حضرت ابوبکر فرمودن بنده یا رسول الله. و رسول اکرم علیه السلام فرمودن من عاد منکم مریضا، کدوم یک از شما یک مریضی رو عیادت کردید؟ باز هم حضرت ابوبکر جواب دادن که من. پیامبر اکرم علیه السلام فرمودن من اجتمعت هذه الخصال ما اجتمعت هذه الخصال قط فی رجل الا دخل الجنه. میگه این خصلت هایی که گفتیم، یکی این که روزه دار بودن، غذا به فقیر بدی، تشییع جنازه کنی، مریضی رو عیادت کنی، هیچ کسی این صفات درش جمع نمیشه مگه اینکه اهل بهشت. و این مژده بزرگی برای حضرت ابوبکر بود. اینجا سوال ما این هست که روزه داری و همراه روزت این اعمال نیک رو انجام میدی، خداوند دروازه روزه رو، بهشت رو برای تو باز میکند. تا برنامه دیگر از خدا میخوام که خداوند روزه های ما رو بپذیره و دروازه بهشت رو برای ما باز کنه. و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.